این علی علیه السلام که در هر جا میریم اسم او هست. پیش فقها وقتی میریم علی علیه السلام، فقه علی. پیش زاهدها وقتی که میریم زهد علی. پیش صوفی ها وقتی که میریم اونها هم میگن تصوف علی. پیش ورزشکارها که میریم اونها میگن که علی و با اسم علی شروع میکنن. این علی همه چیز است، یعنی در همه ابعاد انسانیت درجه یک است. به لحاظا هر طایفه‌ای خودشون را به او نزدیک میکنند و خاصیت هر طبقه را هم دارد. خاصیت قدرت ورزشکارها را به طور وافی دارد. میگن که حضرت این بازوی ایشون تا اینجا مثل اینکه آهن بوده است، مثل آهن بوده است. و قدرت هایی هم که در شمشیرزنی به کار می برده است که ضربت های علی را میگن که یکی بوده.